This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. تمرین 90. 1. من معلم‌های دیگری هم داشتم. 2. این کتاب را نگه دار، به دردت می‌خورد. 3. دانستن یک زبان خارجی خیلی به درد می‌خورد. 4. این آشغال‌ها به درد من نمی‌خورند. 5. پولی که به ما دادید خیلی به دردمان خورد. 6. اگر شما به جای من بودید چه می‌کردید؟ 7. اگر من به جای تو بودم. 8. زیرزمین خانه پر از آشغال است. 9. چشمش پر از اشک شد. 10. اما من دیگر خسته ام و نمیتوانم کار کنم. 11. در خانه ماندم تا از برادرم نگهداری کنم. 12. خیلی وقت میخواهد تا آشغالها را بیرون ببرم. 13. فکر می‌کردم فردا باید با دست خالی به مدرسه بروم، ولی خوشبختانه با دست پر رفتم. 14. از بس غذا خورده‌ای نمیتوانی حرکت کنی. 15. از بس کار می‌کند همیشه خسته است. 16. از بس راه رفته‌ام پاهایم درد می‌کند. 17. نوبت من که رسید از جا بلند شدم. 18. داستان را برای او تعریف کردم. 19. پروانه در این فصل توی زیرزمین ما چه می کرد؟ 20. شما در این وقت از شب اینجا چه می کنید؟